فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بیننده دیگری سه شماره اخیرشون 832 پرسیدن که در مورد سحر، طلسم و بعضی میگن که وجود داره و میرن پیش کسی که رو بدنش قرآن بخونه و چیزایی در نظرش مجسم میشه یا چهره کسی که طلسمت کرده باشه تو نظرت میاد، آیا واقعا این حرف حقیقت داره؟ سحر خودش حقیقت داره و واقعیت داره، زیرا که در زمان حضرت موسی بوده و قرآن این رو تعریف کرده که سحر هست. در زمان حضرت سلیمان این سحر وجود داشته و تعریفش در قرآن اومده و در زمان رسول الله، شخص رسول الله صلی الله علیه و سلم را سحر کردن. سحر که واقعیت هست و وجود داره که انسان توسط یک فرد دیگری سحر بشود، و اون چیزی که درباره سحر اومده و انسان باید در این زمینه باید مواظب باشد این است که انسان باید همیشه از کار که باید بخواند، از کار شرعی که هستند، از کار صباح و مسا هستند و پایبند نمازها باشد، پایبند ذکر و اوراد و تلاوت قرآن باشد و دعا بخواند، که با این وسایل هست که الله متعال انسان را از شر حسودان و از شر ساحران الله متعال انسان را نجات میدهند. اما اگر کسی دوچار سحر شد، کسی اون را سحر کرد، راه شرعیش باز هم مراجعه به قرآن هست که دوای سحر هست و خوندن قرآن، خصوصا سوره فاتحه و سوره بقره، آیت الکرسی خصوصا و یا معوذتین، سوره قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس، یا دعاهای شرعی که در این زمینه در کتابها وجود داره که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم بر میخوندند و حسن حسین رو میدمیدن، اینها در واقع دوای سحر هست و راه نجات از سحر هستن. اما این که برخی از انسانهای شیاد و افرادی که خودشون را در واقع احیانا یعنی اولی یا الله مطرح می کنند که ما می دونیم که چه کسی شما را سحر کرده، یا مثلا آینه رو نشون میدن، ما یک چیزی می خونیم که شما می بینید که مالی رو که از شما سرقت رفته کجا هست، که سرقت کرده، یکی شما را سحر کرده، اینا همه دروغ و افسانه هست و یک ادعای محض و دور از حقیقت هست و باور کردن این افراد و باور کردن سخنان اینا از نظر شرعی هم اشکال دارد.